د کابل په ځای کې د لال تلویزیون د اصلي لال خپرونې په دوام سره بیا هم ډېر ښه راغلاست. زموږ سره په خپرونه کې محترم نورالله مجاهد په کابل کې د جمعیت اصلاح افغانستان د عامه فعالیتونو مسؤل سره خپرونه کې د همدغې اونۍ چې د سیرت اونۍ ده پر همدې موضوع باندې غږیږو، لا هم نور جزئیات لرو. ښاغلی مجاهد ډېر ښه راغلاست خپرونې ته. سلامات باشه. بسم الله والصلاة والسلام علی رسول الله. الله را حمد و سپاس به خاطر همه نعمت هایی که نصیب ما کرده، مخصوصا نعمت اسلام، و خوشحال هستیم که در خدمت شما و بینندگان عزیز هستیم. عرض سلام و ادب و شما و همه بینندگان دارم. خیلی خیلی ممنون، خیلی خوش آمدین. تلویزیون خود شماست. مجاهد صاحب، فکر میکنین در وقت شرایطی که مردم با فقر دست و پنجه نرم میکنن تجلیل چنین روز خیلی مهمه یا نان پیدا کردن برای مردم؟ یکی از علتهایی که شاید سبب از بین رفتن فقر شود شناخت دقیق از رسول الله صلی الله علیه و سلم و سیرت رسول الله صلی الله علیه و سلم و تعاونی که در زندگی مدنی رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابه بوده است. ما به خاطر از بین بردن از این فقر تلاش داریم که مو همکاری ها و تعاون در جامعه اسلامی با تأسیس از سیرت رسول الله صلی الله علیه و سلم دوباره احیا بکنیم ان شاء الله. اگر او همکاری و تعاون احیا شود فقرم از بین خواهد رفت ان شاء الله. بله، برای کامیابی این برنامه چقدر تلاش کردین؟ سلامت باشید. ما خب اگر اجازه باشید مختصر در مورد از این برنامه صحبت بکنم. بفرمایید. ما به خاطر موفق ساختن از این برنامه هفته سیرت ابتدا کمیسیون را ساختیم و بعد کمیسیون مسئولیت های خود را گرفتن و برنامه کلان در سطح ولایت کابل ترسیم کردن. ما الحمدلله در هفته پیش رو سر از شنبه تا پنجشنبه هفته طول همه روز هفته 31 دوره کلان سیرت نبی صلی الله علیه و سلم در نواحی کابل داریم و بیشتر از 16 کنفرانس کلان در سطح نواحی ترسیم شده و الحمدلله همکاری که از طرف برادرها بوده و استقبالی که وجود داشته و کامیابی برنامه 100% باور دارم انشاءالله یک برنامه کامیاب هست و هزارها نفر در ولایت کابل مخصوصا و در سطح کشور انشاءالله میلیون ها نفر استفاده از برنامه خواهد کرد. بله، درباره این اوقات سمینارها هم برای ما بگوین که برای خانم ها جداست و برای ذکور هم جداست، درسته؟ سلامت باشین. بله، برنامه قسمی تنظیم شده که بخش خواهرها برنامه خود را با امو اوقاتی که خودشان در جمع خواهرها تنظیم کرده میتونن تنظیم کرده میتونن برنامه را خود داشتن. غالبا به برادرها ما از بعد از نماز عصر تا شام و از شام تا خفتن تقریبا بعد از نماز شام برای 1 ساعت در این 2 فرصت برنامه را تنظیم کردیم در اکثر نواحی، چون مردم کسایی که وظیفه هم دارن در این وقت فارغ هستن و غالبا کسایی که برنامه های مختلف در طول روز دارن از او تقریبا فارغ می باشن و انشاءالله استفاده کلان خود کردن. بله، چه نوع سهولت های آماده کردین برایشان؟ نفهمیدم. چی نوع سهولت های برای کسانی که میان مراجعین که میان؟ سلامت باشین. برنامه را به خاطر اینکه سهولت داشته باشه قسمی تنظیم کردیم. در عموم موقعیت های برنامه گرفته میشه و سمینارها تنظیم شده که مردم از گوشه و اطراف ناحیه در او سمت رسیدگی کرده بتونن. یعنی محورهای مرکزی نواحی را ما تقریبا انتخاب کردیم و جایی که مردم زیادتر ازدحام داره اشعار است از او کل مردم در او ساحه رفت آمد آسان کرده میتونه. به او خاطر او ساحه را تنظیم کردیم. برای اینکه ترانسپورت داشته باشیم تسهیلات دیگه متاسفانه نداریم و انشاءالله توقع ما این است موقعیت هایی که انتخاب شده شاید نیاز به ترانسپورت هم نداشته باشیم. خب پس خوبه، چون اسلامی صاحب گفتن که قرار است که داشته باشیم. بعدش هم بخش خواهرها داره. بله شاید خب پس درسته. پس خیلی خوبه. من تشویش کردم گفتم که یک بار نشه خدای نخواسته به خانوما نتونیم که موتر آماده کنیم. می باشه حتما. ان شاء الله. امیدوار هستیم که شما هم شرکت کنین در این نوع کمپاین ها و همچنان سیرت نبی همه ساله از طرف شما این هفته تجلیل میشه، درسته؟ اگر در مورد سال قبلی هم کمی بر ما بگوین که سال قبلم که انجام شد چی نتیجه گیری خوبی بود یا نه؟ ما
سالهای قبلی خب الحمدلله در اداره کلانتر و سطح زون برنامه تنظیم شده بود به ولایت مرکزی و ولایت زونهای. امسال فقط در کابل؟ نه، امسال هم برنامه بس قسم تنظیم شده که مسئولین ولایتی این کار انجام مسئولیت دارن بر ایزاریزی بر هفته سیرت و به خاطر موفق بودن این برنامه. ولی در سالهای قبلی برنامه ها به شکل به سطح زونی تنظیم میشد. تجربه که در اون برنامه ما داشتم و عملا با زون همکار بودم و نتایجی که از اون برنامه قبلی گرفته بودیم الحمدلله خیلی خوب بود و خاطرات زیادی از ملت افغانستان در مورد موثریت این برنامه ما داشتیم. حتی ما به یاد دارم یکی از اشتراک کننده ها در یکی از سمینارهای آخری روزی که بر ختم از دوره گرفته بودیم اعتراف کرد، گفت که اولین بار بود که من تانستم سیرت رسول الله صلی الله علیه و سلم را به این شکل در طول حیاتی که زندگی داشتیم استفاده ازش بکنم و موثریت در شخصیت ما و اخلاق ما و خانواده ما داشته باشه. دیگه واضح است انشاءالله که مردم از استفاده میکنن و نتیجه خیلی خوب خواهد داشتیم انشاءالله. بله. تا بالا چالش شما چی است در انجام این کار؟ بزرگترین چالش همی است که مردم ما تشویش دارن. جامعه ما تشویش از همی پیشتر که اولین سوال که شما مطرح کردین همی است که این وضع اقتصادی که جامعه به او دست پنجه نرم میکنه چطوری فرصت برای برنامه مردم بگذارن و به فکر آرام بیان. بزرگترین چالش ما همی است. بله. برای رفعشان چی کار انجام میدین؟ برای رفعش ما خب تقریبا نمو رسالت اسلامی که در جامعه داریم قبل از این برنامه و همیشه باید پورا ادا بکنیم بعد از برنامه و این است که به مردم خود ما روحیه ازیر میتیم که غالبا شرایط گذار در ملت ها ماندگار نمی باشه. دقیقاً. بله. شرایط میایه بعد نگذره. نهایتش کشورهای مختلف هم تجربه بشری می بوده که 1 سال 2 سال خب کشور ما شاید موقعیتش یا فضایش یا ساختار اجتماعیش یا سطح سوادی که در این جامعه وجود داره این سبب شده باشه که این شرایط گذار کمی طولانی شود و مردم دیگه تشویش داشته باشن. ما به این باور هستیم که تشویش ها انشاءالله رفع میشه. ما امیال قصه های زیادی از مردم میشنوم که خنده میکنن، میگن والا دهه 90 ما یک سیر آرد یا نمک بعد دلگ یا زلگ افغانی هم خریدیم. بعد از اون خاطره یاد میکنن، خنده هم میکنن. یه میگذره. بله دقیقاً. آمادگی شما چقدر است؟ یعنی آمادگی کامل شده برای برگزاری؟ الحمدلله بله، کل نواحی کارهای خود را تنظیم کردن و عملا سر از فردا در نواحی انشاءالله که پوسترها و بنرها نصب میشه و شنبه ما درسای خود می داشته باشیم و کمپین از روز 3 شنبه ساعت 5 عصر شروع شده از طریق صفحات اجتماعی و رسانه. بله. گفتن که هفته آینده شروع میشه، درسته؟ هفته آینده شروع. هم از خانم هم از برادر. بله. و چون شما اشاره کردین که همگی باید اشتراک بکنن، مردم باید چه کار کنن؟ چگونه نظم اینا را باید در نظر بگیرن؟ یکی که برای بودن نظم همچنان درباره اشتراکشان و همچنان در کامیابیشان این برنامه چگونه تلاش کنه اینا را اشاره بکنید لطفا. برای بودن نظم در برنامه یک واضح است که یک تعداد مسئولین می باشه و اونا ادای مسئولیت میکنن، تدابیر میگیرن، نظم میگیرن، مسائل حتی امنیتی را در نظر میگیریم ما در برنامه ها. توقع ما و پیشنهاد ما بر مردم و توقع ما از مردمی است که الحمدلله فضای امنیت از نظر گذشته‌های دور یا شاید 1 سال قبل که ما برنامه ها را می گرفتیم خیلی خوب شده. این تشویش ها رفع شده. مردم شاید کمتر تشویش امنیتی داشته باشند. در این توقع ما است که مردم زیاد اشتراک بکنن و زیاد بیاید و وقتی موثریت پیدا میکنه که ما با یک شوق علاقه و ادای مسئولیت دینی و ایمانی به برنامه ها و محوری دوره ها بچرخیم.
چون رسالت ایمانی ماست و مسئولیت دینی ماست که ما رسول الله صلی الله علیه و سلم را بشناسیم، اخلاقش را بشناسیم. بعد با الگو برداری از اخلاق رسول الله صلی الله علیه و سلم و روشی که صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم در زندگیشان و رفع مشکلاتشان داشتن، با الگوگیری از اونا ما میتونیم که جامعه را و آینده جامعه را ان شاء الله بهتر بسازیم. و این خاطر ما پیشنهاد ما به مردم ای است و خواهشم جدی از مردم است که در این برنامه‌ها اشتراک بکنیم. این مسئولیت ایمانی ماست، خالی از خیر نیست و هر کسی که در این برنامه‌ها اشتراک کرده حتی در زندگی خودش و خانواده‌اش و برخورد و معاشرتش در جامعه خیلی تغییرات یافته و یک آرامش به خصوص این برنامه‌ها دارن که مو قرار وعده رسول الله صلی الله علیه و سلم که واقعیت می سکینه به آدم نازل میشه و این شرایطی نیاز است. ما هم خبر شدیم که شما تلاش‌هایتان شبانه روزی است. چقدر احساس خوشبختی میکنی؟ الله را حمد و سپاس میگیم همیشه و از پروردگار عاجزانه میخوایم که ما را کار بگیره و واقعا خوشبختی بلندی است که ما نمیفهمیم به کدام عبادت شکر ادا بکنیم و به کدام سجده شکر رب العالمین را ادا بکنیم که از ما چنین کاری میگیره. بسیار شکر. حدش نمیتونم به زبان بیان دقیقاً یک حس بیرون از در کلمات گفتن است. لطفا خیلی ډیر مننه کو په کابل کې د جبهه اصلاح افغانستان د عامه فعالیتونو مسؤل محترم نورالله مجاهد کورما بعد چې سره خبرونه درغله لامدي سره زو یو ریپورت هم په دې تړاو درته لرو لاندې د ما مخلو اسلام عزیز دین ما. جشن فراغت 31 تن از دانش آموزان طبقه اناث نخستین دور تفسیر و ترجمه قرآن کریم دارالحفاظ و مدرسه تعلیم القرآن مفلحون با حضور علما، دانشمندان و اولیای دانش آموزان در کابل برگزار گردید. الحمدلله در حدود 1200 نفر خواهرها و مادرها به این مدارس درس میخوانند و دوره‌های مختلف از نصاب‌های مختلف فراغت ما داشتیم و در این دوره که ما و شما قرار داریم بیش از 31 نفر از دوره ترجمه قرآن کریم از این مدرسه فارغ شدند و در حدود بیش از 30 نفر از خواهرای ما قرآن ترجمهش فرا گرفتن، معلمین شدن و اینا عاملین قرآن هستند که به دیگرایی را برسانند. علمای اشتراک کننده در این محفل طی سخنان ضمن تاکید بر فراگیری علوم اسلامی از سوی جوانان خواستار تطبیق احکام آن در زندگی عملی شدند. ان یکون عالما بالکتاب و سنه، 2 ان یکون تقیا، تقوا داشته باشه، 3 عمل بکنه به علم، 4 در عمل اخلاص داشته باشه، 5 اخلاق محمدی داشته باشه، 6 استغنای قلبی داشته باشه، چشم طمع و توقع به کسی نداشته باشه بجز از الله، و 7 هم قلب و زبانش ذاکر باشه. که جز حقوق قرآن هم یکیش پخش و نشر فرهنگ قرآن است در بین فامیلای خود، در بین قریه خود، در بین اجتماع و جامعه خود باید این فرهنگ نشر کنه. از سوی هم فارغین نخستین دور تفسیر و ترجمه قرآن کریم از خانواده ها خواستند که فرزندان خود را برای فراگیری علوم اسلامی به مدارس دینی بفرستند. تا دختران خود باید وقت بدن و باید که اونا رو روان کنند به مدارس تا اینکه اونا درس اسلامی رو یاد بگیرن، با اطفال خود و خودشان به مدارس بیاین و تا اینکه یک چیزی را یاد بگیرن و به دیگران برسانند. خواهران متعلقین خود خواهش میکنیم تا درس بخوانند و درس قرآن را بخوانند تا به یک جای عالی برسند. خواستم از تمام فامیل هایی است که دختران و پسران خود به خاطر فرا گرفتن علم دین به مدارس دور و برشان روان کنند تا بتوانند رسالت خود به پیش ببرند. با این همه قابل ذکر است که این محفل باشکوه با انداختن چادر در سر فارغین و توزیع تحسین نامه از سوی مدیریت مدرسه تعلیم القرآن مفلحون به پایان رسید.